با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتار 26 را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بوستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. طمع تو به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. ادامه باب 8 در شکر بر عافیت. یکی پند می داد فرزند را، نگه دار پندی خردمند را. مکن جور با خردگان پسر، که یک روز افتد بزرگی بسر. شنیدم که طغریل شبی در خزان، گذر کرد بر هندوی پاسبان. زباریدنی برف و باران سیل، بلرزش در افتاده همچون سهیل. دلش بر وی از رحمت آورد جوش، که اینک قبا پوستینم بپوش. دمی منتظر باش بر طرف بام، که بیرون فرستم به دست غلام. در این بود و بادی صبا در وزید، شهنشه در ایوان شاهی خزید. وشاقی پری چهره در خیل داشت، که طبعش بدو اندکی میل داشت. تماشای ترکش چنان خوش فتاد، که هندوی مسکین برفتش زیاد. قبا پوستین گذشتش به گوش، ز بدبختیش در نیامد به دوش. مگر رنج سرما برو بس نبود، که جوری سپهر انتظارش فزود. نگه کن چو سلطان به غفلت بخفت، که چوبک زنش بامدادان چی گفت. مگر نیک بختت فراموش شد، چو دستت در آغوش آغوش شد. تو را شب به عیش و طرب می رود، چی دانی که بر ما چی شب می رود. فرو برده سر کاروانی به دیگ، چی از پا فرو رفتگانش بریگ. بداری خداوند زورق براب، که بیچارگان را گذشت از سراب. توقف کنی ای جوانانی چوست، که در کاروانند پیرانی سوست. تو خوش خفته در هودجی کاروان، مهاری شتور در کفی کاروان. چی هامون و کوهک چی سنگ و رمال، ز ره باز پس ماندگان پرس حال. تو را کوه پیکر هیون می برد، پیاده چی دانی که چون می رود. به آرام دل خفتگان در بنه، چی دانند حالی شکم گرسنه.
یکی را عسس دست بربسته بود، همه شب پریشان و دلخسته بود. به گوش آمدش در شبی تیره رنگ، که شخص همه نالد از دستی تنگ. شنید این سخن دزدی مسکین و گفت، ز بیچارگی چند نالی بخفت. برو شکر یزدان کنی تنگ دست، که دستت عسس تنگ بر هم نبست. مکن ناله از بینوایی بسی، چو بینی ز خود بینواتر کسی. برهنه تن یک درم وام کرد، تنی خویش را کسوتی خام کرد. بنالید که تاری بدلگام، ز گرما بپختم در این زیر خام. چون ناپخته آمد ز سختی به جوش، یکی گفتش از چاه زندان خموش. به جای آوری خام شکری خدای، که چون ما نی خام بر دست و پای. یکی کرد بر پارسای گذر، به صورت جهود آمدش در نظر. قفای فرو کوفت بر گردنش، ببخشید درویش پیراهنش. خجل گفت کانچ از من آمد خطاست، ببخشای بر من چه جایی عطاست. به شکرانه گفتا به سر بیستم، که آنم که پین داشتی نیستم. نکو سیرتی بی تکلف برون، به از نیک نامی خراب اندرون. به نزدیک من شبروی راه زن، به از فاسقی پارسا پیرهن. زیره باز پس ماندهی می گریست، که مسکین تر از من در این دشت کیست. جهان دیده گفتش ای هوشیار، اگر مردی این یک سخن گوش دار. برو شکر کن چون بخر بر نی، که آخر بنی آدمی خر نی. فقیه برافتاده مستی گذشت، به مستوری خویش مغرور گشت. ز نخوت بر او التفاتی نکرد، جوان سر برآورد کی پیرمرد. برو شکر کن چون به نعمت دری، که محرومی آید ز مستکبری. یکی را که در بند بینی مخند، مبادا که ناگه درفتی به بند. نه آخر در امکان تقدیر هست، که فردا چو من باشی افتاده مست. تو را آسمان خط به مسجد نوشت، مزن طعنه بر دیگری در کنیشت. ببندی مسلمان به شکرانه دست، که زناری مغ در میانت نبست. نه خود می رود هر که جویانی اوست،
به اون فش کشان می برد لطفی دوست. نگر تا قضا از کجا سیر کرد، که کوری بود تکیه بر غیر کرد. به چابکتر از خود مینداز تیر، چو افتد دامن به دندان بگیر. در اوراق سعدی چنان پند نیست، که چون پای دیوار کندی مایست. سیرشت است باری شفا در عسل، نه چندان که زور آورد با اجل. عسل خوش کند زندگان را مزاج، ولی درد مردن ندارد علاج. رمق مانده ای را که جان از بدن، برآمد چی سود انگبین در دهن. یکی گرزی پولاد بر مغز خورد، کسی گفت صندل بمالش به درد. ز پیشی خطر تا توانی گریز، ولیکن مکن با قضا پنجه تیز. درون تا بود قابلی شرب و عقل، بدن تازه روی است و پاکیزه شکل. خرابان گه این خانه گردد تمام، که با هم نسازند طبع و طعام. مزاجت تر و خشک و گرم است و سرد، مرکب از این چار طبع است مرد. یکی زین چو بر دیگری یافت دست، ترازوی عدلی طبیعت شکست. اگر باد سردی نفس نگذرد، تفی معده جان در خروش آورد. وگر دیگ معده نجوشد طعام، تنی نازنین را شود کار خام. در اینان نبندد دل اهلی شناخت، که پیوسته با هم نخواهند ساخت. توانایی تن مدان از خوریش، که لطفی حقت می دهد پروریش. به حقش که گر دیده بر تیغ و کارد، نهی حق شکرش نخواهی گزارد. چو روی به خدمت نهی بر زمین، خدا را ثنا گوی و خود را مبین. گدایی است تسبیح و ذکر و حضور، گدا را نباید که باشد غرور. گرفتم که خود خدمتی کرده ای، نپیوسته این عامی او خورده ای. نخست او ارادت به دل در نهاد، پس این بنده بر آستان سر نهاد. گر از حق نه توفیق خیری رسد، کی از بنده خیری به غیری رسد. زبان را چی بینی که اقرار داد، ببین تا زبان را کی گفتار داد. دری معرفت دیده آدمی است، که بگشوده بر آسمان و زمی است. کیت فهم بودی نشیب و فراز، گر این در نکردی بروی تو باز.
سرآورد و دست از عدم در وجود، در این جود بینهاد و در آن سجود. وگرنه کی از دست جود آمدی، محال است کز سر سجود آمدی. به حکمت زبان داد و گوش آفرید، که باشند صندوق دل را کلید. اگر نه زبان قصه برداشتی، کس از سر دل کی خبر داشتی. وگر نیستی سعی جاسوسی گوش، خبر کی رسیدی به سلطانی هوش. مرا لفظ شیرینی خواننده داد، تو را سمع و ادراکی داننده داد. مدام این دو چون حاجبان بردرند، زی سلطان به سلطان خبر میبرند. چی اندیشه از خود که فیلم نکوست، از آن در نگه کن که توفیق اوست. برد بوستانبان بر ایوان شاه، به نوبا و گل هم زی بوستان شاه. چی خوش گفت یک روز دارو فروش، شفا بایدت داروی تلخ نوش. اگر شربتی بایدت سودمند، زی سعدی ستان تلخ داروی پند. با پرویزنی معرفت بیخته، با شهدی ظرافت برآمیخته. بتی دیدم از عاج در سومنات، مرصع چو در جاهلیت منات. چنان صورتش بسته تمثالگر، که صورت نبندد از آن خوبتر. زی هر ناحیت کاروانها روان، به دیدار آن صورتی بیروان. طمع کرده رایان چین و چگیل، چو سعدی وفا زان بتی سنگ دیل. زبان آوران رفته از هر مکان، تضرع کنان پیش آن بی زبان. فرو ماندم از کشفیان ماجرا، که حی جمادی پرستد چرا. مغیرا که با من سر و کار بود، نکوگوی و هم حجره و یار بود. به نرمی بپرسیدمی بر همان، عجب دارم از کاری این بقع من. که مدهوش این ناتوان پیکرند، مقید به چاهی زلالت درند. نه نیروی دستش نه رفتار پای، ورش بفکنی بر نخیزد ز جای. نبینی که چشمانش از کهرباست، وفا جستن از سنگ چشمان خطاست. بر این گفتمان دوست دشمن گرفت، چو آتش شد از خشم و در من گرفت. مغان را خبر کرد و پیرانی دیر، ندیدم در آن انجمن روی خیر. فتادند گبرانی پازند خان، چو سگ در من از بهریان استخوان. چو آن راهی کژ پیششان راست بود، رهی راست در چشمشان کژ نمود. که مرد در چه دانا و صاحب دل است، به نزدیک بی دانشان جاهل است. فرو ماندم از چاره همچون غریق، برون از مدارا ندیدم طریق. چو بینی که جاهل به کین اندر است، سلامت به تسلیم و لین اندر است. مهین بر همان را ستودم بلند،
که ای پیری تفسیری استا و زند، مرا نیز با نقش این بت خوش است، که شکل خوش و قامت دلکش است. بدی آیدم صورتش در نظر، ولیکن ز معنی ندارم خبر. که سالوکی این منزلم عن قریب، بد از نیک کمتر شناسد غریب. تو دانی که فرزین این رقعی، نصیحتگر و شاه این بقعی. چی معنی است در صورت این صنم، که اول پرستندگانش منم. عبادت به تقلید گمراهی است، خنک رهروی را که آگاهی است. برهمن ز شادی برافروخت روی، پسندید و گفته پسندیده گوی. سؤالت جواب است و فعلت جمیل، به منزل رسد هر کی جوید دلیل. بسی چون تو گردیدم اندر سفر، بتان دیدم از خویشتن بی خبر. جز این بود که هر صبح از این جا که هست، برآرد به یزدانی دادار دست. وگر خواهی امشب همین جا بباش، که فردا شود سری این بر تو فاش. شبانجا ببودم به فرمان پیر، چو بیژن به چاهی بلا در اسیر. شبی همچو روزی قیامت دراز، مغان گردی من بی وضو در نماز. کشیشان هرگیز نیازرده آب، بغلها چو مردار در آفتاب. مگر کرده بودم گناهی عظیم، که بردم در این شب عذابی علیم. همه شب در این قید و غم مبتلا، یکم دست بر دل یکی بر دعا. که ناگه دهلزن فرو کوفت کوس، بخواند از فضایی برهمن خروس. خطیبی سیه پوش شب بی خلاف، برآورد شمشیری روز از غلاف. فتاد آتشی صبح در سوخته، به یک دم جهانی شد افروخته. تو گفتی که در خطه زنگ بار، ز یک گوش ناگه در آمد تتار. مغانی تبه رای ناشسته روی، به دیر آمدند از در و دشت و کوی. کس از مرد در شهر و از زن نماند، در آن بتکده جایی در زن نماند. من از غصه رنجور و از خواب مست، که ناگاه تیمسال برداشت دست. و یک بار از ایشان برآمد خروش، تو گفتی که دریا برآمد به جوش. چو بتخانه خالی شد از انجمن، برهمن نگه کرد خندان به من. که دانم تو را بیش مشکل نماند، حقیقت عیان گشت و باطل نماند. چو دیدم که جهل اندر او محکم است، خیالی محال اندر او مدغم است. نیارستم از حق دیگر هیچ گفت، که حق ز اهل باطل بباید نهفت. چو بینی زبردست را زور دست، نه مردی بود پنجه خود شکست. زمانی به سالوس گریان شدم، که من زان چه گفتم پشیمان شدم. به گریه دلی کافران کرد میل، عجب نیست سنگر بگردد ز سیل. دویدند خدمت کنان سوی من، به عزت گرفتند بازوی من.
شدم عذرگویان بری شخصی عاج، به کرسی زر کوفت بر تختی ساج. بتک را یکی بوسه دادم به دست، که لعنت بر او باد و بر بت پرست. به تقلید کافر شدم روز چند، برهمن شدم در مقاماتی زند. چو دیدم که در دیر گشتم امین، نگنجیدم از خرمی در زمین. دری دیر محکم ببستم شبی، دویدم چپ و راست چون عقربی. نگه کردم از زیری تخت و زبر، یکی پرده دیدم مکلل به زر. پسی پرده میترانی آذر پرست، مجاور سری ریسمانی به دست. به فورم در آن حال معلوم شد، چو داوود کاهن بر او مور شد. که ناچار چون در کشد ریسمان، برآرد صنم دست در آسمان. برهمن شد از روی من شرمسار، که شنعت بود بخیه بر روی کار. بتازید و من در پیش تاختم، نگونش به چاهی در انداختم. که دانستم ار زنده آن برهمن، بماند کند سعی در خون من. پسندد که از من برآید دمار، مبادا که رازش کنم آشکار. چو از کاری مفسد خبر یافتی، ز دستش برآور چو دریافتی. که گر زنده‌اش مانی آن بی هنر، نخواهد تو را زندگانی دیگر. وگر سر به خدمت نهد بر درت، اگر دست یابد ببرد سرت. فریبنده را پای در پی منه، چو رفتی و دیدی امانش مده. تمامش بکشتم به سنگان خبیث، که از مرده دیگر نیاید حدیث. چو دیدم که غوغای انگیختم، رها کردم آن بوم و بگریختم. چو اندر نیستانی آتش زدی، ز شیران بپرهیز اگر بخردی. مکش بچه‌ای ماری مردم گزای، چو کشتی در آن خانه دیگر مپای. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 26 را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی.